راز کیهان قسمت 12. استفاده یا سوء استفاده از قدرت‌های ذهنی و روحی. نوشته هنری توماس هملین. یک فرد معمولی چیزی از نیروهای ذهنی نمی‌داند و اگرچه ممکن است از اثرات تفکر اشتباه ناخودآگاه رنج ببرد، اما خطر سوء استفاده عمدی از نیروهای درونی را ندارد. با این حال، کسی که یاد گرفته است چگونه از این نیروهای داخلی استفاده کند، باید بسیار مراقب باشد که از آنها به درستی استفاده کند. در غیر این صورت متوجه خواهد شد که نیروهای نامرئی ذهن و روح بسیار قدرتمندتر و مخربتر از دینامیت هستند. منظور این نیست که او میتواند با این کار خود را منفجر کند، بلکه منظور ما این است که او میتواند نه تنها در این زندگی بلکه برای سالهای پیش رو به خود آسیب برساند و علاوه بر این تکامل روحی خود را به طور جدی به تأخیر بیاندازد. هر استفاده از ذهن برای وادار کردن دیگران یا تحت تأثیر قرار دادن آنها از طریق تلقین که ظاهراً برای منفعت شما باشد بسیار مخرب است. در مواجهه با آن به نظر می رسد راهی آسان برای موفقیت و سعادت باشد، اما در واقع به شکست و فقر می انجامد. سوء استفاده از قدرت‌های ذهنی در این راه واقعاً شکلی از جادوی سیاه است و سرنوشت تمام جادوگران سیاه بسیار وحشتناک است. حتی استفاده از قدرت ذهن برای وادار کردن مردم برای خوبی و خیر آنها کار مقبولی نیست. این کار هیچ خیری ندارد، اگرچه ممکن است برای مدتی مفید به نظر برسد. بنابراین استفاده از آن باید منسوخ گردد. شفا با تلقین دائمی نیست، زیرا به محض اینکه شفا دهنده از تلقین دست بکشد، بیمار به حالت قبلی خود برمیگردد. اگر به بیمار آموزش داده شود که از خود تلقینی برای درمان خویش استفاده کند، بسیار بهتر خواهد بود. بنابراین می‌بینیم که استفاده از قدرت ذهن برای تأثیرگذاری بر دیگران اگر به صورت خودخواهانه استفاده شود کاملاً مضر است و اگر غیر خودخواهانه استفاده شود هیچ نفعی ندارد. هیپنوتیزم صرف نظر از هر روشی که استفاده می شود زیانبار است و برای بیمار نیز بسیار مضر است. به همین دلیل برخی از متخصصان مغز و اعصاب متفکر ما استفاده از آن را کنار گذاشتند. ما حق نداریم با استفاده از نیروهای درونی خود بر دیگران تأثیر بگذاریم، حتی اگر هدف ما خیر آنها باشد. هر روحی حق دارد حیات خود را به شیوه خود زندگی کند و برای خود خیر یا شر را انتخاب کند. این هدف زندگی است. به طوری که هر روح باید از طریق تجربه هایی که در نتیجه اشتباهات خود به دست آورده است به خرد دست یابد. بدتر از آن این است که دیگران را نه برای کمک کردن به آنها بلکه برای فریب دادن آنها وادار به خرید کالاهایی که نیاز ندارند و یا امضای قراردادهایی که نامی در آن ندارند می‌کنند. کسی که از قدرت ذهنی و روحی خود سوء استفاده می کند به معنای واقعی کلمه زندگی خود را به هم می زند. او برخلاف قوانین زندگی و جهان هستی عمل می کند و ویرانی خود را در آغوش می کشد. با این حال راه بسیار ظریفتری از اجبار، تسلط بر ذهن و تلقین‌های غیرقانونی برای سوء استفاده از نیروهای ذهنی و روحی وجود دارد. این روش به همان اندازه مخرب است و اگر تداوم یابد آینده‌ای دردناک می‌سازد. در این روش مردم تحت تأثیر یا تسلط قرار نمی‌گیرند، بلکه نیروهای ظریف طبیعت تحت فشار اراده انسان قرار می‌گیرند. خواسته‌های ذهنی بر ماده نامرئی ساخته می‌شوند که می‌گویند همه چیز از آن ساخته شده است و ثروت ناگزیر است که ظاهر شود. علاوه بر آن، بیماری آنگونه که ادعا می شود از بین می رود و نیروهای نامرئی حیات مجبورند به گونه‌ای عمل کنند که مسیر زندگی را بستری از برگ گل بسازند و به تبع آن تجربه و نظم و انضباط از حیات جدا می شود.
طرفداران آن وارد سکوت می شوند و آنجا دقیقاً آنچه را که فکر می کنند می خواهند را متصور می شوند و آن را وادار می کنند که به شکلی مادی با قدرت خواست خود یا از طریق مشق ارادهشان ظاهر شود. برخی از پیروان این فرقه ممکن است بتوانند موفقیت ظاهری در آن ایجاد کنند، اما من تا به حال هیچ کدام را ندیدم. ولی اگر این کار را انجام دهند پشیمان خواهند شد، زیرا آنها صرفاً جادوی سیاه را تمرین می کنند. تلاش آنها ماهیت همان جادوگری است. همه اینها بدهی سنگینی از رنج آینده ایجاد می کنند و سیر تکاملی روح را به طور جدی مختل می کنند. ورود به سکوت چیز خوبی است. در واقع وارد شدن به سکوت درونی روح است. حرم درونی که روح الهی در تمامیت آن جای دارد. سوء استفاده از این قدرت درونی برای مقاصد مادی و خودخواهانه و برای تحمیل اراده انسانیمان بر زندگی به گونه‌ای که آن را مطابق با آنچه فکر می‌کنیم درست است، در درجه اول جنایتی است که در نهایت منجر به شکست و فاجعه می‌شود. از اینکه با ما همراه بودید سپاسگزارم. خوب و خوش و خرم باشید.